من احترام عمیق به این نام دارم، کانون یک لغتی که بین المللی شد، همیاری که باید بین المللی شد. پارسی بی مبالغه گنجینه بشریت است. این پارسی چطور گنجینه بشریت است؟ شما در هر موزیم دنیا که برین، موزیم های معتبر دنیا، یک دانه کتاب پارسی است. از زمانی که مرزها کشیده شد، به قول گاندی بزرگ، مرزها را خدا نکشیده، ما کشیدیم. ما واقعا آرم میای بگویم تاجیکستانی، افغانستانی، ایرانی، بابا کلگی ما انسان هستیم و پیوند دهنده ما زبانی است که الحق و الانصاف گنج است. خب برای ما مرکز پارسی شیراز است. چرا؟ اونجا حافظ است. حافظ واقعا معجزه است. حقایق به دور از سیاست باید بگوییم، فرهنگ ما را با هم میسازد، سیاست دور میکنه. اگر نگوییم که پرتیراژترین کتابخانه پارسی زبان‌ها در سمرقند بود، بازگردانیم بسته میشه. و حقیقتا به تاجیکستانی‌ها باید افتخار کرد. چرا؟ 70 سال چکش ظالمانه بود که گنجینه را میخواست از اینا بگیره ولی نتونست. و من وقتی که این طرف میامدم خودتو فکر میکردم که خب چقدر خوب است که یک بار در گلستان ادب پارسی غرق شویم، گرسنه های غزه را فراموش کنیم. اطفالی که یک لحظه از پیش چشم انسانیت دور نمیشه. معتقد به هر چی باشیم ولی انسان انسان است، یهودی و مسلمان و کمونیست نداره دیگه. اینمی یک ارتکابی خدا میخونم و یم رنگ عشق داره. بشنوید. به سویت پرکشم ای پارس شیراز. حضرت حافظ سر ترک شیرازی گفتنه. ما چون عشقم پارسیست که بنمایم سخن با عشق آغاز، نمایم شکوه از این چرخ گردون، بنالم از دل پردرد مجنون، بگویم حسن لیلی بود قتال، بگویم حال دل با سوز احوال. الا ای همزبان همزاد شیرین، فدای زلف تارت چین و ماچین. توی از شهر عشق و شهر حافظ، توی شاخ نبات ای سرو گلبیز. چو حافظ کودهد بر ترک شیراز، سمرقند و بخارا با دل باز. منم بخشم کنون پاریس و لندن، برای پارس شیراز هم دل و تن. شالای حافظیست دیگه، او سمرقند و بخارا را میبخشید، من پاریس و لندن میبخشم. سخن که از عشق گویم خوشتر آید، که شاید کام دل با تو براید. چو خواندی قصه عشق و محبت، به لبهایت بنه مهری ز الفت. خموشی خود حکایت ها بگوید، ز مستان او به مستی کام جوید. نویدا راز عشق و راز خوبان، ز شهدخت شیرازی، ز شهدخت شیرازی نیست پنهان. اگر خواهی محبت لب فرو بند، ز چشمانش بجوشد عشق و فرهنگ. و از حق نگذاریم وقتی کلگی ما یک جای میشنم گوینده های فارسی در این زمان سختی های ریگ آمو مثل پرنیان زیر کف پای آدم میاد. تشکر کانون همیاری پارسی زبانان بایی
گرد همایی پر محبت و عشق شاد و سبز باشد.